آیان چطور فهمید که داداش اسد آسیب دیده؟ یعنی داداش آیان و داداش اسد گاهی همدیگر رو میبینن؟ این غیر ممکنه. تو هر دوتا خانواده محدودیت خیلی زیاده. کاملا مشخصه مادر داداش اسد نمیخواد. کلن اون هیچ کاری با این خانواده داشته باشه. آره، ما هم به شدت منع شدیم که اون خانواده رو ببینیم. حتی توی کالجم نه ما با نجما حرف میزدیم نه نجما با ما. نمیدونم قراره چی بشه. دکتر گفته زخمات زود خوب میشن. من مطمئنم که زخمای من به این زودی خوب نمیشن. اسد چی داری میگی؟ اسد چی کار میکنی؟ اسد چی کار میکنی؟ پسرم بس کن. اسد چی کار داری میکنی؟ بس کن اسد، بس کن. تو خون ریزی داری اسد، بس کن. بهتر بود شاهرگم خون ریزی میکرد. خواهش میکنم بس کن. اسد به خاطر خدا بس کن اسد. اسد بس کن. گوش کن پسرم. فکر میکنم اشتباه گرفتین آقا. تا اونجا که یادمه پدر من 17 سال پیش ترکم کرد. اسد به من گوش کن. کجا میری پسر؟ اسد به من گوش کن. تو خون ریزی داری اسد. اسد نرو اسد. اسد कि दिल तो दुखा है हमने मगर सोचा है दिल को है गम क्यों आँख है नम क्यों होना ही था जो हुआ है उस बात को پدرم کو जाने ही तो जिसका اونجا कल हो ना हो हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो
इतनी है तो मिलना यहाँ कल हो ना। صبر کن. من میگم بهتر خودمونو خوشحال نشون بدیم. اگه ببینن خوشحال نیستیم این وصلت رو فراموش میکنن. سلام به همگی. خواهر، خانواده پسر کشن. تو جهنم. اونا منتظرت موندن و بعدم رفتن. نیکاتو دیدن زن داداش. شیرین، بعضی وقتا منطقی حرف بزن. دختره رو بدون حضور والدینش نشون میدادیم. باید یه عذری بیاریم و اونا رو برگردونیم. آخه من به تو چی بگم رشید؟ چی به سرت اومده آخه؟ حتما باید امروز میرفتی اونا رو ببینی. اسد یه زخم جزئی داشت، اما تو زخمای 17 ساله رو دوباره زنده کردی. از این دخترها به پرچه گرفتاری کشیدم. با هر صدایی با عجله میدویدم بیرون ببینم شماها برگشتی. پدر همیرا هم که وای خدا، از عصبانیتش نپرس. خدایا، داداش فهمید زن داداش؟ بدون اینکه بهش بگم میتونستیم هماهنگ بشیم. وای خدای من، به دختره فکر کردی؟ ظاهرا آینده این دخترم براتون مهم نیست. بذار حرفمو بزنم. ببینید، این سومین باره که واسه این نیکات خواستگاری ترتیب دادم. هر 3 بارم ازدواج صورت نگرفت. میدونین همه چی میگن؟ آقای عرفان که اهل چونابهاتیه دخترشو یادتون میاد؟ چه دختر نازنینی. 2 بار ازدواج دختر بیچاره رو به هم زدن. حالا همه شروع میکنن گفتن این که دختره باید یه عیبی داشته باشه. اون 35 سالشه، هنوزم مجرده. حتی با اینکه مادرش حاضر 210 گرم طلا بده. رشید، بذار بهت بگم همه این چیزا به خاطر تو اتفاق افتاد. همه اینا به خاطر بیفکری تو بود. هرچی میخواست واسه اسد پیش بیاد پیش اومد. دلشاد بهش رسیدگی میکرد. تو چرا رفتی اونجا؟ همینجوری جلوی من وای نستا، منو نگاه کن. همینطوری اینجوری وای نستا آخه. راضیه؟ ماه ممکنه از زمین دور باشه، اما با این وجود ما انعکاسش رو تو آب میبینیم. اسد پسر رشیده، چطور میتونه فراموشش کنه؟ چطور اذیت نشه ها؟ فقط کسی که پسر داره میتونه دردش رو بفهمه. مراقب حرف زدنت باش. برادر، چطوری این اتفاق افتاد داداش؟ مادر، اسد، با اذیت کردن خودت میخوای چی به دست بیاری؟ تو خودتو مجازات نمی کنی، منو مجازات میکنی. زخمت هنوز تازه است. این همون زخمیه که بعد از 17 سال هنوز تازه است مادر. من دارم از زخمی که امروز برداشتی حرف میزنم. من از زخمی حرف میزنم که من رو تو 17 سال پیش برداشتیم مادر. زمان تمام زخما رو خوب میکنه.
ولی اگه خود زمان تبدیل به زخم بشه چی؟ الان تو به من طعنه زدی. ممکنه من پسر نداشته باشم، اما بچه دارم. خیلی هم خوب درک میکنم. هرگزم بچه ها رو بالاتر از افتخار خونوادم یعنی مادرم قرار نمیدم. زنداداش، منو ببخش، منو ببخش. نگران نیکات هستم. اوضاع بدتر نمیشه که؟ یعنی میان دوباره نیکاتو ببینن؟ آره؟ چرا بیان؟ واسه پسرشون قطعی ازدواجه؟ اون پسر مهندس آبیاریه، 2 تا خونه توی این دور داره، اما هنوزم به هم کلی احترام میذارن. به خاطر همینه که بازم میان اینجا و نیکاتو ببینن، با وجود اینکه خیلی هم بد بهشون توهین شد. انگار قرار نیست نیکات خواستگار دیگه ای داشته باشه. اگه اونا نیان. آره، اوضاع رو ندیده بگیر. خیلی خوبه. قسم میخورم اتفاقی که امروز افتاد بازم میافته. چیزی که امروز اتفاق افتاد تموم شد، اما سوال اینه که چرا این اتفاق افتاد؟ اسد چطوره؟ الان خوبه. چطور آیان فهمید که اسد تو بیمارستانه؟ من درک میکنم وقتی خبرها رو شنیدی رفتین اونجا، اما چطور فهمیدی؟ از طریق آیان؟ آیان چطور فهمید؟ واقعا چطور فهمید؟ من میدونم که از کجا فهمید، چون آیان با اسد بود. آیان تو میدونی نه؟ ما رشته پیوندی با اون خانواده نداریم، هیچ رشته پیوندی. از سکوتت باید چی برداشت کنم؟ اینکه رفته بودی اسد رو ببینی؟ با دیدن پسرت غمگین میشم. اون خیلی گستاخه، به چشمام نگاه میکنه. اما تقصیر اون نیست. این تو بودی که یه پسر بی ادب و بی تربیت رو پرورش دادی، پس تو مقصری. فراموش کردی رشید؟
بچه ها اگه زیادی آزاد باشن معلومه که لوس میشن. همش تقصیر توه رشید، همش تقصیر توه. من نرفتم داداش حسدو ببینم. من رفته بودم عبادتگاه، این اتفاق جلوی من افتاد و من نتونستم جلوی خودمو بگیرم. نمیفهمم چی میگی. منظورت چیه؟ منظورم اینه که نمیتونستم برادرمو توی این وضعیت ببینم. چه چیزایی رو باید به خاطر تو تحمل کنم رشید؟ آیان مادر بزرگ خواهش میکنم سعی نکنیم واسم توضیح بدین. میدونم حق با منه. آیان اگه چیز درست غلط گفته شه اون وقت غلط به نظر میرسه. هر اتفاقی که افتاده معنیش این نیست که تو با بزرگتر از خودت توهین‌آمیز رفتار کنی پسرم. همه مسئولیت فقط واسه من مادر بزرگ ها؟ اون هیچ مسئولیتی نداره. اون کیه که اینجوری از من سوال کنه؟ چه من برادر بزرگترمو ببینم چه نبینم؟ چطور کسی میتونه واسه من تصمیم بگیره مادر بزرگ ها؟ میدونم چرا این اتفاق میافته، میدونم چرا. به خاطر پدره. خدا به اون همه چی داد مادر بزرگ، ولی بهش یادش رفتش که حس مسئولیت بده. اون چه جور پدریه من نمیفهمم. یه نفر ازش بپرسه چرا رفت تو بیمارستان تا پسر مجروحش اونجا ببینه ها؟ من حس میکنم که اون برده دایی مادر بزرگ شرمم میاد پدر صداش کنه. میدونی امروز اگه تونستی حرف بزنی به خاطر رشیده. اون برای تو پدری کرد ولی برای اسد پدری نکرد. متشکرم. چی شده؟ به چی فکر میکنی؟ میدونی خیلی خجالت میکشم. نمیدونم چطور باید با خواهرم روبرو بشم. منظورت چیه؟ مگه تو زشتی که بترسی؟ خدا بهت یه صورت زیبا داده، با همین روی زیبا برو پیش خواهرت. بازم چیزی هست؟ میدونی چیه؟ فکر کنم اون منو میکشه. همه چی یه طرف، این که فرار کردم یه طرف. خب تو از عروسیت فرار کردی، کسی نمیتونه در این مورد کاری کنه. تا زمانی که عصبانیت خواهرت وجود داره هیچ کس نمیتونه در این مورد کاری بکنه. ببین زویا، با فرار کردن مشکل حل نمیشه. باید با مشکلت روبرو بشی. زینت خواهرته، برو پیشش، برو ببینش. با این کار مشکلت خود به خود حل میشه. بیا بریم. چی براشون کم گذاشتم؟ کیه که ندونه واسهشون چی کارا کردی؟ اما باید با آیان یکم ملایم تر رفتار میکردی. اگرم زیادی به بچه ها سخت بگیری بازم لوس میشن.
با این همه ما میخوایم ترتیب ازدواج همیرا با آیانو بدیم، ولی امروز تو کلی سرزنشش کردی. سختگیریت باید طوری باشه که اون بتونه با احترام اینجا زندگی کنه، اما نه اونقدر سخت که طفلک بذاره از خونه همین مسائل کوچیک داستان ساز میشن. راضیه؟ یه همچین اشتباه کوچیکی هم شیرین مرتکب شد. بدون اینکه فکر کنه عاشق رشید که متأهل بود شد. من به رشید گفته بودم یا یه زندگی معمولی با دلشاد رو انتخاب کنه یا شیرین رو به همراه عزت و مقام و شهرت و کسب و کار من. اون شیرین رو انتخاب کرد. من هم به قولم عمل کردم. هر چیزی که آرزوشو داشت من بهش دادم. اون هم در عوض به من قول داد که هرگز به دلشاد نگاه نکنه. اما اون سر قولش نموند. واقعا نموند. راضیه؟ نگران نباش، من با شیرین حرف میزنم. این پیوندا نباید از سر گرفته بشن. راضیه؟ دیگه نباید هر چیزی بتونه ساخته هامونو نابود کنه.